asırlardır yakar mevzular. Adam inat, kadın çok inat. Keçiler de kaçacak doğal olarak. وای یالین اینجا خیلی قشنگه، واقعا عاشقش شدم. اما اینجا قراره چی کار کنیم؟ میخواییم بین درخت قیموشک بازی کنیم؟ خیلی بامزه بود. اگه بخوای بازی هم میکنیم، ولی با شکم گرسنه نمیشه. باشه، ولی چی باید بخوریم؟ پیله کرم ابریشم؟ بعداً از حرفی که زدی پشیمان میشی. به مفتون خانم گفتم یه چیزایی درست کنه. بگو به خدا. به خدا؟ وای یالین باورم نمیشه از پسر خوشگل مثل تو همچین آدمی اومده بیرون. میگم چطور اسمتو بزنیم خرس مهربون؟ نه. خب چیه؟ دروغ که نمیگم، اینجوری بهتر نیست؟ واقعا حس قشنگتری پیدا نمیکنی؟ تازه این بیشتر اگه فکر میکنی با این حرفا گل میخورم، زی خیال باطل. آره، چون من هنوز آدم بد اخلاقیم. مفتون خانم این چیه که آماده کردی آخه؟ دفنه نخند. میگم نخند. آخه وای پشیمون شدم، هنوز سنگ دلی. ساکت باش بیارش، اصلا فکرشم نکن که من اونو دستم بگیرم. یالین چی داری میگی؟ این خیلی سنگینه. اگه اینو از من نگیری تو آتیش جهنم میسوزی. دارم بهت هشدار میدم. اینجوری شاید. آیا چی کار میکنی؟ الان چی شد؟ یعنی الان من نمیارمش؟ باز که دست منه، فقط صحنه تغییر کرده. چون بغلم کردی ممکنه رمانتیک به نظر بیای، اما کارت اصلا رمانتیک نیست. یالین دستم داره میشکنه، دارم میافتم. خیلی بی‌انصافیه. جذابیتم یه حدی داره به خداه. تعریف کن پدر بزرگ. حالا که وسط دریایی حتما یاد خاطرات گذشته افتادی، نه؟ بفرما. تو این کارو خوب بلدی پسرم. ای زود باش دیگه بابا جون. منم واسه دیدن کشتی روندنتون خیلی دلم تنگ شده. حالا که اصرار میکنین باشه. ای قربونت برم. ای خدا. بشین تو زندگی تا وقتی یه چیزی رو از دست ندین قدرشو نمیدونین بچه ها. این اتفاق خیلی حالم رو خوب کرد. ممنون. شما هر وقت هم کنی میاییم پدر بزرگ. ممنون سینا. ممنون پسر. چیزی شده مونشکی؟ بگو دیگه. میگم این حرف بابا بزرگ یه خود ناراحتم کرد. مگه چی گفت؟ همین که گفت تا وقتی چیزی رو از دست ندادی نمیتونین قدرش رو بدونی. درست میگه دیگه. یه چیزی یادم افتاد. یاد داداش طوفان افتادم، چون اونم لیلا رو از دست داده دیگه. یاشین تو نمیخوای این قضیه رو فراموشش کنی؟ اوف آخه چند روز عذاب وجدان گرفتم سینا. خیلی بد دلش رو شکستم. فکر میکردم عشق فقط مال ماست. فکر کردم فقط ما هم دیگر رو دوست داریم. سینا من واقعا میخوام بیام با داداشت حرف بزنم. نمیشه یاشین. ای سینا من باید حتما ازش عذرخواهی بکنم. میخوام بفهمه که من درکش میکنم. یاشین
یه حرفی میزنه بعد ناراحت میشه. میگم نمیشه. نه ناراحت نمیشم. تازه چند روز هم که گذشته. مطمئنم الان آروم شده، میتونیم حرف بزنیم. ها؟ یاشین، تو هم وقتی عصبی میشی نمیفهمی داری چی میگی. این دفعه باز یه چیزی میگی ناراحتش میکنی. این نمیشه. لطفاً. یاشین، همینجوری هم بینتون شکراب شده دیگه، نمیخوام بدتر بشه. بذار این قضیه همینجوری فیصله پیدا کنه. اما گوش کن یاشین، میگم با برادرم حرف نمیزنی. اگه بیخبر بری باهاش حرف بزنی خیلی ناراحت میشم. گفته باشم. باشه بابا. خیلی خوب. یه چایی بریز ببینم. فلاکس دم دست خودت آها. بریز. الان دیگه پیش توه. ای وای، باز اومد پیش تو، میبینی؟ دفنه خانم، این کارتون دور از ادبه. فراموش نکنید که این یه جلسه است و اگه همین الان برای رئیستون چای نریزین تاوانشو میدین. چی میشه مثلا؟ رئیس بد اخلاقم اخراجم میکنه؟ نگاهتون به این مسئله خیلی تاریکه دفنه خانم. لطفاً لطیفتر نگاه کنید. بوستون میکنم. عزیزم، یه چایی که این حرفا رو نداره. رئیس عزیز اختیار دارین، فقط کافیه دستور بدین. این رفتارتون رو پسندیدم. امیدوارم همیشگی باشه. یه پیشنهادی دارم. میگم چطور آخر هفته رو کلن کار کنیم؟ نه، چون میدونی که از کار عقب افتادیم. میگم یعنی بهتر نیست یکم اضافه کار بمونیم که جبران بشه. آخر هفته نمیشه چون شرکت آراس تکنولوژی آخر هفته مهمونی داره. درسته. دفنه، تو این مهمونی مشتری‌ها رو قراره دعوت بکنیم. خب قطعا خانواده شما هم دعوت میکنیم. میگم نظرت چیه که من قبلش با داداش طوفان حرف بزنم؟ اونجا دیگه دزدکی همدیگه رو نگاه نکنیم، با همدیگه راحت باشیم. فوق‌العاده است. یعنی اصلا شک نکن، همین الان برو حرف بزن. میگم اصلا چطوره اون کلکی که به من زدین با سینا با طوفانم همون برنامه رو پیاده کنیم. البته داداش طوفانم خیلی آدم روکی، اما مهم نیست، غمت نباشه. ما باید خیلی محکم باشه خواسته همون وایسیم، حتی اگه به قیمت جونمون شده، چون که عشقمون ما رو ول میکنه. داری منو مسخره میکنی؟ فهمیدی؟ وقتی رفتم با داداشت حرف زدم و همه چی حل شد، منم اون موقع تو رو مسخره میکنم. حالا تو فعلا صبر کن میبینی. یالی بهش گفتی؟ آره؟ نکنه به داداش طوفانم گفتی داری منو گول میزنی؟ آره گفتم. حتی همین الان پشت سرت وایساده. بیا اینجا ببینم جادوگر ترسو. بیا. من ترسو نیستم، فهمیدی؟ من همون دختریم که در مقابل سینا باروچی به تو ابراز علاقه کردم و تو هم شجاع احمقی هستی که جلوی سینا باروچی منو بوس کردی و تازه الانم اینقدر پر شدی. دفنه، از این به بعد بوست میکنم که ساکت بشی. چی؟ یه هفته بهت مهلت میدم، سعی کن بهش عادت کنی. بعدش من میرم پیش داداشت و باهاش حرف میزنم. یه هفته خیلی کمه، میشه یه ماه باشه؟ 2 هفته. 3 هفته. 2 هفته دیگه حرفی نباشه. خیلی خوب. چی میخوای بهش بگی؟ چی بگم؟ ول کن بابا، بگو این دختر دوستم داره تموم شه بره. اینم میگم که منو کشتی. Bu kız beni sever, bu kız beni öldürür. Bu kız bana güzel hayaller gördürür. Bu kız beni tutar ve kendine çeker. Bu kızla bana bir oda, bir yatak, bir kütüphane.
bende bela bulur, beni ve uyku kaybolur gibi. Bu kız beni görünce gülümser, bu kız beni sever, bu kız beni öldürür, bu kız bana güzel hayaller gördürür, bu kız bana güzel yalanlar söyletir, bu kız bana yeni bir takım şeyler öğretir. Her gece yalpalayaraktan giderim kapısına. Biliyorum sana çok geç ama yine de beni suçlama bebek. Sevişmek ne demek? Çizgi filmler mi izlesek, hiçbir yere de gitmesek, hiç kimseleri görmesek ama aşktan da ölmesek. Belli ki bir sır vardı onun sesinde. Her düşündüğünde